با سلام خدمت بینندگان عزیز، با یک ویدیو جدید دیگه در خدمت شما دوستان هستیم. امیدوارم از ویدیو لذت ببرید و با لایک و کامنت از خانواده ما حمایت کنید. الناس خانم چیکار میکنی؟ مهناز خانم زحمت کشیدن برای من، چای ریختن، الان هم رفتن بیرون و دارن آب ذخیره میکنن، چون آب این روستا هر چند روزی یک بار بست میشه و ما باید این آب رو داخل تانک ذخیره کنیم و حدوداً 4 یا 5 روز از اون استفاده کنیم و روزی 2 ساعت آب وصل میشه. جونم آفرین. آها. ها. دوستان متاسفانه چند روزیش در کشور ما یک آنفولانزای خیلی شدیدی وارد شده و علائم اون سرماخوردگی، تب، گلودرد و بدن درد هستش و آدم در این شرایط باید خیلی مواظب باشه. یک غذای محلی هست به نام آش دوغ که یک غذای خیلی گرم و مقوی هستش که با استفاده از کشک درست میشه و مهناز خانم میخواست این غذا برای ما درست کنه، مخصوصا برای بچه ها، چون در این هوای سرد باید از غذاهای آبکی و گرم استفاده کنیم. پس من تصمیم گرفتم که به روستاهای کناری برم تا بتونم این مواد مورد نیاز رو تهیه کنم و برم کشک بخرم و به همراه الناس خانوم باید بریم و در روستاهای اطراف و کشک تهیه کنیم و برگردیم. ممنون میشم که در این سفر ما رو همراهی کنید و ویدیو ما رو تا آخر تماشا کنید. الان مهناز خانوم باید بیان و الناز رو آماده کنن، چون مسیر دور هستش. ما تصمیم گرفتم با الناز تنهایی بریم و امیر و مهناز خانوم داخل خونه بمونن. من و الناز بریم و زود برگردیم. برگ درختان ریخته و مهناز خانوم داره اونا رو جارو میزنه. devam eder. از دمونچه böyle واسه نازک ما بره. الان فهمه چی بزنم. Yavaş yavaş yavaş. خودش کن. عوضل. دخون میام با دور.
خب ببین الان این اشتباه نیست کن این نیستم سریو و بعدی نبینه من سریو جونم بابا من سریو این هم سریو چی میگی؟ سرچ کن بیا عقب شوت بزن برو تو بزن شوت که دانه زنی شو نه همه عقب شوت کن زنی شو نه مرز جو میتونم بزنم نوبت خمه وشو هلا بزن آمنو جون آمد به چلیره با من منو چلیره ایناس تمام نوبت منه قرآن نوبت منه جون آفرین آفرین میترام باخیم برای امیر با خبر چی؟ چی تکرونگو؟ ها؟ نه همون لباسه رو خوبه فقط که کتابه پاچلو چه تکرونگو؟ با چه تیادو؟ ها؟ بگو بابا اما چلو کن سیما سنو کن بخ کن ووی بخ کن نه دست داره ووی Epa. قرار کن epa. برای امیرو بیا امیرو به شکلات بیا به تا شکلات برمه بیا بزی الناس خانم آماده شدن و مهناز خانم زحمت کشیدن موهاشون رو درست کردن و باید لباس گرم بپوشن تا با هم به روستاهای اطراف بریم و کشک تهیه کنیم. امیدوارم که بتونیم پیدا کنیم و برگردیم چون الان این موقع از سال دیگه فکر نکنم کسی کشک برای فروش داشته باشه، اما من تلاشمو میکنم و انشالله که موفق بشم.
الناس برايم بكتي تكون طبر همون چرخه تو ما چرخه سو ماشینه هاتي بابا بدو اشتباهي كني شغله تمام ما نتكن شاهد وا كده هذا يخا يعني يخا نامش ماشي هاتي يا سرد شوبي خب دوستان عزیز من راه افتادم که به روستای کناری برم. متاسفانه الناز همراه من نیومد و اول گفت که میخوام همراهت بیام ولی بعدش گفت نمیخوام بیام. مهناز خانم هم گفت که شاید هوا سرد بشه و الناز سرما بخوره و من گفتم شاید خیلی طول بکشه تا بخوام برم و برگردم. حوصله الناز سر میره و گفتم که پیش مهناز و امیر بمونه تا من تنهایی برم و زود برگردم. اول خیلی دوست داشت بیاد اما بعدش که فهمید مهناز و امیر همراه ما نیستن و کمی ناراحت شد و میلی به اومدن نداشت. مهناز خانم هم گفت در این شرایط آنفولانزا نمیتونه بچه ها رو بیرون بیاره، شاید خدای نکرده اتفاقی براشون بیفته و من هم باشون موافق بودم و گفتن که همراه بچه ها داخل خونه بمونن تا من برم و بیام. من باید به پیش عشایری برم که به کوهستان میرن، افرادی که دامدار هستن باید به اونا مراجعه کنم تا بتونم چشک تهیه کنم. طریقه درست کردن چشکم خیلی پیچیده است. فکر کنم که اول ماست درست میکنم، بعد ماست رو تبدیل به دوغ میکنم و دوغ رو میپزن تا کاملا سفت بشه. بعد یک خمیر سفت مانند ازش میگیرن و اونو به چشک تبدیل میکنن و این پروسه خیلی زمان بر هستش و بکنم قیمت چشکم خیلی خیلی زیاده و خیلی گرون هستش. من فقط برای یک وعده میخوام چشم تهیه کنم که بتونیم آش دوغ درست کنیم و هزینه زیاد نمیشه ولی در مقدار زیاد هزینهش خیلی زیاد میشه. دوستان طبق گفته مردم محلی، مردمی که در این روستاها زندگی میکنن،
داخل این کوه‌ها حیوانات وحشی زیادی وجود دارند، مانند گرگ و پلنگ و خرس. توسط مردم اشاعری اینجا دیده شده و سالانه هم تعداد زیادی از دامه‌هاشون توسط این موجودات تلف میشن. قدمت این روستاهایی که اینجا هستش به چندین سال میرسه، یعنی حدوداً 300 و یا 400 سالی هست که اینجا زندگی میکنند. ولی متاسفانه به خاطر اینکه قرار شد اینجا سد بزنن، هیچ امکاناتی به این روستا و همه روستاهایی که این اطراف هستش داده نشده. امکاناتی مثل اینترنت قوی، مثل برق قوی و یا آب آشامیدنی متاسفانه اینجا این امکانات رو ندارن و این امکانات به صورت خیلی محدود در اختیار این دوستان و عزیزان قرار داده شده. برج بیشتر درختان زرد شده. دوستان اینجا یک محوطه کارگاهی هستش و همونجوری که گفتم قرار شده که در این منطقه یک سد بزرگ آب درست کنن تا بتونن آب رو ذخیره کنن و از اون به عنوان آب آشامیدنی برای شهرهای اطراف و برای آب مورد نیاز برای کشاورزی استفاده کنند. ولی متاسفانه چند ماهی هست که این کارگاه تعطیلیه و بنا به دلایلی متوقف شده. ولی فکر کنم که در این شرایط بی‌آبی، در این بحران، دوباره سراغ ساخت و ساز این سد بیان. خب دوستان عزیز، من به روستایی که مد نظرم بود رسیدم. حالا شاید تعدادی از بینندگان این روستا رو بشناسن. این روستایی هست که قبلا مهناز خانم در اون زندگی میکرد و الان خانواده عموی مهناز در این روستا زندگی میکنن که ما خیلی وقته که ازشون هیچ خبری نداریم. قبلا خیلی مهناز خانم را اذیت کرده بودن و الناز رو دزدیده بودن و به یک خانواده دیگه فروخته بودن و داستان خیلی طولانی داره و بینندگانی که از اول ویدیو همراه ما بودن، از اول کانال، در جریان این اتفاقات هست.
ولی الان خدا رو شکر مشکل حل شده و ما با هم هیچ اختلافی نداریم و اونا دارن زندگی خودشونو میکنن، ما هم زندگی خودمونو میکنیم. خب دوستان عزیز، من به روستا اومدم و با چند تا از اهالی روستا هم حرف زدم و ازشون خواستم که برای من کشک تهیه کنن. گفتن که متاسفانه در این موقع از سال و در این فصل کشک به سختی گیر میاد و به چند تا سپردم و شماره تماسم رو هم بهشون دادم و گفتن اگر به دستمون رسید حتما بهتون خبر میدیم. من باید اینجا منتظرشون بمونم و هر وقت با من تماس گرفتن به روستا برمیگردم و کشک ها رو تهیه میکنم و به خونه میرم. بعد بالا برم بالا. من از یکی از اهالی سوال پرسیدم که از این طرف میشه بالا رفت و گفتن که بله راه هست و لوله هایی که مشاهده میکنید لوله های آب آشامیدنی هستش، به روستا انتقال داده شده. چون این روستا لوله کشی ثابتی نداره و هر شخص باید خودش لوله کشی آب رو انجام بده. این هم یک نما از بالای روستا هستش، روستایی بسیار دیدنی و جذاب که متاسفانه باید به خاطر احداث سد کاملا زیر آب بره. واقعا منظره خیلی زیبایی هستش. اینها هم درخت های چندین و چند ساله هستش که اینجا هستن. و واقعا آدم از این هوا لذت میبره.
واقعا این طبیعت آرامش خیلی خاصی داره و حال و هوای آدم داخل این طبیعت عوض میشه. دوستان واقعا جای بسیار دیدنی و خیلی زیبایی هستش. واقعا مردم این روستا باید به قدر این مکان‌های دیدنی رو بدونن و ازشون استفاده کنن، چون هر جای دیگه از این دنیا برن هیچ جایی بهتر از اینجا پیدا نمی کنن. یک مکان بسیار آروم، یک مکان بسیار دلنشین، بدور از آلودگی و بدور از هیاهوی شهر. اینجا میتونن خیلی راحت و خوب زندگی کنن. راه رفتن روی برگ‌های خشک یک حس خوبی به آدم میده و انرژی های منفی رو کاملا تخلیه میکنه. من دیگه باید به روستا برم و منتظر تماس افراد باشم که شماره بهشون دادم تا ببینم موفق شدن که برای من کشک تهیه کنن یا نه. اگر موفق شده باشن من اونا رو تحویل میگیرم و سریع به خونه برمیگردم. هرچند آدم دلش نمیخواد از این طبیعت جدا بشه، اما باید به خونه برگردم. هوای اینجا هم نسبت به روستایی که ما هستیم گرمتر هستش و آدم اینجا احساس سردی نمیکنه. اینجا به خاطر اینکه گرم هستش فکر نکنم
برف بباره. فقط اینجا شاهد بارش باران هستیم و خیلی کم و شاید هم اصلا اینجا برف نباره. اما روستایی که ما هستیم قبلا خیلی زیاد برف میبارید، ولی امسال متاسفانه هیچ بارشی نداشتیم و امیدوارم که این مشکلات حل بشه و بارندگی ها شروع بشه. آبی هم که اینجا در حال جریان هستش، آب یک چشمه هستش که سالیان و سال همینجوری بدون استفاده به پایین دست ها میره و داخل رودخونه وارد رودخونه میشه و اونجا هم بازم بدون استفاده هدر میره. مسئولین باید به فکر این باشن که آب این منطقه رو به روستای ما لوله چشی کنن. دوستان عزیز، یکی از افرادی که بهشون شماره داده بودن با من تماس گرفتن و گفتن که برای من کشک پیدا کردن، من باید به اونجا برم. تایم ویدیو هم زیاد شده، من همینجا از شما دوستان عزیز خداحافظی میکنم. امیدوارم که از ویدیوی امروز و طبیعت دوست داشتنی لذت برده باشید. لطفا با لایک و کامنت از خانواده ما حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.